نوربانو سلطان نجیب زاده ترین همسر پادشاه بود و نجابت و زیباییش در سراسر دربار شهرت داشت. تاریخ نگاران آن دوره او را زنی با موهای بلند و مشکی تا کمر و چشمانی سبز و خیره کننده توصیف کردند. گفته می شود که او زیباترین والد سلطان در تاریخ عثمانی بوده است. در تاریخ عثمانی، نوربانو سلطان که به عنوان عروس خرم سلطان شناخته میشد، همانند مادر شوهرش زنی بود که در پی دسیسه‌های درباری بود. او با هوش سرشار خود توجه خرم سلطان را جلب کرد. نام او معنای ملکه نور یا ملکه‌ای که نور میتاباند بود. نور در عربی و فارسی به معنای روشنایی و بانو در فارسی به معنای ملکه یا شاهزاده است. عفیف نوربانو سلطان همسر محبوب سلطان سلیم دوم و عروس خرم سلطان بود. درباره ریشه و خاستگاه نوربانو سلطان روایت‌های مختلفی وجود دارد. تاریخ نگاران عثمانی او را اصالتاً ونیزی می‌دانند. گفته می‌شود که او در جزیره پاروس که در آن دوران بخشی از جمهوری ونیز بود، در خانواده‌ای بسیار ثروتمند به دنیا آمد. بر اساس اطلاعاتی که حسن چاووش، فرستاده شاهزاده سلیم، در اکتبر 1559 به سنای ونیز ارائه داده بود، نام او سیسیلیا یا اولویا بوده و از خاندان بافو، یکی از خانواده‌های برجسته ونیزی محسوب می شده است. با این حال، این ادعا در منابع دیگری تایید نشده است. برخی تاریخ نگاران معتقدند که نوربانو سلطان توسط دزدان دریایی عثمانی رو بوده و سپس در بازار برده فروشی استانبول برای آموزش در دربار خریداری شد. در مقابل گروهی دیگر بر این باورند که خرم سلطان شخصاً او را به دربار آورده و برای آموزش به محل مخصوصی فرستاده است. این دو روایت چگونگی ورود نوربانو سلطان به دربار عثمانی را به شکل متفاوتی بیان می کنند. علاوه بر این، در برخی منابع، نوربانو سلطان با عروسش صفیه سلطان اشتباه گرفته شده است، زیرا گفته می شود که هر دوی آنها از خاندان بافو، یکی از خانواده‌های برجسته ونیزی بودند. نوربانو سلطان همانند دیگر خدمتکاران قصر تحت آموزش قرار گرفت. در یکی از این دوره‌های آموزشی توجه خرم سلطان همسر سلطان سلیمان به او جلب شد. روایت شده که روزی خرم سلطان در باغ‌های قصر دختری بسیار زیبا را دید و مدتی با تحسین به او نگریست. سپس او را فراخواند. این دختر نحیف و ظریف با هوش سرشارش تأثیر عمیق بر خرم سلطان گذاشت. خرم که خود زنی بسیار زیرک بود، دریافت که این دختر آینده‌ای درخشان دارد و به همین دلیل تصمیم گرفت که او را به همسری یکی از پسرانش، به ویژه شاهزاده‌ای که پس از سلطان سلیمان به تخت خواهد نشست، درآورد. نوربانو به دستور خرم سلطان برای آموزش به سنجاق مانیسا فرستاده شد. خرم سلطان آنچنان به آینده این دختر اطمینان داشت که نام عفیف نوربانو را برای او برگزید. با ورود نوربانو به مانیسا، سرنوشت او دگرگون شد، زیرا شاهزاده سلیم از همان لحظه اول که او را دید مجذوب زیباییش شد. نوربانو خیلی زود جایگاهی در حرم شاهزاده یافت و حتی محبوبترین همسر او شد. مدتی بعد او نخستین فرزند خود، دختری از شاهزاده سلیم را به دنیا آورد و در سال 1546 زمانی که سلیم به عنوان شاهزاده در مانیسا اقامت داشت، وارث تاج و تخت مراد سوم را به دنیا آورد. علاوه بر مراد، نوربانو بعدها دو دختر دیگر به نامهای شاه گوهر و اسما خان را نیز به دنیا آورد. در نهایت همانطور که خرم سلطان پیش بینی کرده بود، سلیم دلباخته نوربانو شد و با عشقی عمیق به او وابسته گردید. در اشعار سلیم که از زیباترین نمونه‌های ادبیات دیوان عثمانی به شمار می‌روند، عشق او به نوربانو به شکلی شاعرانه توصیف شده است. او درباره نوربانو چنین می‌گوید: هنگامی که از برابر من می‌گذری، جای قدم‌هایت به باغی از گل تبدیل می‌شود و زمانی که تو را صدا می‌زنم و نگاهت را به من می‌دوزی، گویی زمان از حرکت باز می‌ایستد.
شاهزاده سلیم پس از سلطان سلیمان قانونی به عنوان سلطان عثمانی بر تخت نشست و نوربانو عنوان والد سلطان را دریافت کرد. او چه در دوران سلطنت همسرش و چه در زمان پادشاهی پسرش نفوذ زیادی در دربار داشت و یکی از بانفوذترین زنان عثمانی شد. با گذشت سالها هرچند زنان بسیاری وارد زندگی سلیم دوم معروف به سلیم زرد شدند، اما هیچ یک نتوانستند جایگاه نوربانو را در قلب او بگیرند. پس از درگذشت سلیم، پسرشان مراد سوم بر تخت عثمانی نشست و نوربانو نیز به عنوان والد سلطان به نقش خود در دربار ادامه داد. به این ترتیب او به یکی از معدود زنانی در تاریخ عثمانی تبدیل شد که هم به عنوان همسر سلطان و هم به عنوان مادر سلطان قدرت و نفوذ داشت. نوربانو سلطان همچون خرم سلطان سالها امپراتوری عثمانی را از پشت پرده هدایت کرد. با به تخت نشستن مراد سوم و دریافت عنوان والد سلطان، نفوذ او در دربار بیش از پیش افزایش یافت. گفته می شود که سلطان مراد احترام زیادی برای مادرش قائل بود و پیش از اتخاذ تصمیمات مهم با او مشورت می کرد. برخی تاریخ نگاران بر این باورند که نوربانو نقش مؤثری در برقراری صلح طولانی مدت میان عثمانی، ونیز و مصر ایفا کرد. در دوران او حرمسرای سلطنتی به یک نهاد قدرتمند تبدیل شد و نوربانو در اداره آن نقش کلیدی داشت. یکی از نشانه‌های قدرت نوربانو مقرری هنگفتی بود که به او تعلق می‌گرفت. گفته می‌شود که میزان مستمری او به اندازه درآمد عالی‌ترین مقامات دولتی بود. به عنوان والد سلطان روزانه 2000 آقچه دریافت کرد که نشان دهنده نفوذ بیچون و چرای او در دربار عثمانی بود. گزارش سفرا اطلاعات گسترده‌ای درباره ارتباطات سیاسی نزدیک نوربانو سلطان با ونیزی‌ها ارائه می‌دهد. در سال 1583 سنای ونیز به پاس خدمات ارزشمند نوربانو تصمیم گرفت هدیه‌ای به ارزش 2000 سکه طلای ونیزی برای او ارسال کند. در سالهای پایانی زندگی، نوربانو سلطان به دلیل رقابت قدرتی که با عروسش صفیه سلطان در حرمسرای عثمانی داشت، بار دیگر نام خود را بر سر زبانها انداخت. گفته می شود که صفیه سلطان درباره او چنین گفته است: برای اولین بار نوربانو را در میانه 40 سالگیش دیدم، اما با وجود سنش او زیباترین زنی بود که تا آن روز دیده بودم. با وجود این رقابت، نوربانو سلطان نفوذ خود را در دربار عثمانی برای مدت طولانی حفظ کرد و یکی از بانفوذترین زنان عصر خود باقی ماند. نوربانو سلطان در سال 1583 در دوران سلطنت پسرش در سن 52 الی 58 سالگی درگذشت. پیکر او با تشییع با شکوه که در آن پادشاه و صدر اعظم نیز حضور داشتند به خاک سپرده شد. پس از اقامه نماز در مسجد فاتح، او را در مقبره سلیم در باغ ایاصوفیه به خاک سپردند.